السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، امیدوارم خداوند عزوجل طاعات و عبادات شما رو قبول بفرماید. انشالله تعالی ما امروز در خصوص چند تا از مباحث با شما صحبت خواهیم کرد. در یکیش اولیش در مورد جوابیه‌ای که لایق ما امروز به چند تن از دوستان بدیم. Bağışlasın Allah. در واقع wilayetli Kiprin mahfetsillimini. Çün cevap bir oturan adamımız bir şahsi که در واقع ولایت dilde ve biz mecbur şuna ولایت dilde cevap vermene. جناب آقای آیت الله قزوینی، تصویری که دارید مشاهده میکنید سمت چپ بنده، حالا نمیدونم سمت راست یا چپ شما میشه یا نه، کدوم میشه نمیدونم. المهم ایشون افاده های بسیار زیادی دارن، صحبت های بسیار زیادی دارن، اکثرا با ایشون آشنا هستید. دل خیلی از اهل سنت رو رنجونده، چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد. خیلیا چون ایشون آیت الله هستن رعایت میکنن، نمیخوان زیاد باشون درگیرشن، اما نه، به نظرم اینطور نیست. خود در واقع سیستم و نظام هم همچین دل خوشی از افرادی که بخواد دنبال اختلافات ما بین مذاهب باشه دل خوشی از اینا نداره، اما اجبارا خب هستن دیگه، باید چیکار کرد. ما اهل سنت هم الحمدلله و المنه، همونطور که رهبری معظم فرمودن، رهبری برای ما نقاط حساس مملکت رو در واقع دارن تبیین میکنن، میگن آقا الان مشکل چیه، مشکل اصلی چیه. اینا گیر کردن توی مسئله‌ای که خودشون بین خودشون مشکل دارن، خودشون بین خودشون حلش نکردن هنوز، و میان به اهل سنت تشر میزنن. شما هنوز بین خودتون یه سری مسائل رو باید حل کنید دوستان. بدون حاج آقای آیت الله قزوینی عزیز، شما اساتید بنده رو بهتر از بنده میشناسید. در رد وهابیت، این که ما الان داریم در مقابل شما می ایستیم، مقصر شما هستید، مقصر شما هستید و فعالیت های شما. چرا؟ چون که شما کاری کرده اید، فضا رو دادید دست چند تا جوون اومدن همینطور خودتون، وقتی خود شما نمیدونید به عنوان یک عالم که بحث های تخصصی برای بحث جاهای در واقع تخصصیه، بحث های تخصصی پزشکی برای کجاست؟ برای مجامع پزشکیه. درسته باید بیان به مردم اطلاعات عمومی بدن، اما نباید هر چیزی رو بیان بین اون عوام بگن، چیزی که نمیفهمن رو. وقتی عین مناظره هایی که زیبا کلام با حسن عباسی میکنه، چون زیبا کلام حرفای قشنگ میزنه همش فکر میکنن زیبا کلام داره درست میگه. نه، در حالی که حسن عباسی داره دو تا چهار تا میکنه، براش توضیح میده، زیبا کلام قشنگ میشونه میندازه رو بند. اما چون زیبا کلام حرفای قشنگ میزنه همه فکر میکنن زیبا کلام داره درست میگه. اگر بحث از حیطه تخصص خودش بیاد بیرون، همین مسئله پیش میاد. ازتون خواهش میکنم، بنده به عنوان یه طلبه جز، شما عالم علما همه چی شما، اصلا همه چی شما، خوب شما، علامه شما، بهترین شما، تک شما، همه چی شما باشه، همه چی شما. این شما بودید که این همه سال تهمت شنیدید، به مقدسات شما توهین شد، بدون اینکه در واقع کوچکترین ابرویی در واقع کج کنید، ایستادگی کردید به خاطر حفظ نظام و هیچی نگفتید. این شما بودید، درسته، قبول دارم، میدونم شما بودید. به حرفای رهبری گوش دادید، گفتید باشه رهبری اطاعت امر، چون رهبری گفتن آقا در واقع تقیه حرام شرعیه، و زمانی که تقیه حرام شرعیه مسئله حرام و حلاله. خودتون میگید ولا تجوز التقیه مطلقا فی بیان معارف الدین و احکام الاسلام و تعلیم احکام الاسلام.
یه جای دیگه میگید ولا تجوز التقیه مطلقا علی مفتی لا تجوز التقیه مطلقا فی مسئله الافتاء علی مفتی. میگید در مسائل افتاء، در مسئله افتاء در واقع تقیه جایز نیست برای مفتی. یعنی عبارت اول گفتم لا تجوز التقیه مطلقا فی بیان معارف الدین و تعلیم احکام الاسلام، یعنی در تعلیم حرام و حلال تقیه جایز نیست، چون شما میگید رهبری تقیه کرده در این حرفش. این حرف شما دروغ که نه، این که حرف شما رو نمیگم، این کسایی که میگن رهبری تقیه کرده علمشون نمیرسه. اگر شما هم همین حرف رو بزنید قطعا خب شاید یادتون نمونده، خب بالاخره درست آیت الله هستید اما شاید یادتون نمونده. المهم من یک کسی هم که در رد وهابیت 2 تا کتاب دارم، 2 تا تالیف دارم. خودتون دیگه در مدرسک دارید، شما اصلا خودتون سیستمید دیگه، میتونید در بیارید طرفم درست یا نه. اما شما باعث شدید من این که داشتم در یه جبهه دیگه مبارزه میکردم بیام الان در این جبهه باشم. من شدیداً بیزار بودم از این مسائل، اما شما باعث شدید. آقای قزوینی بدونید این رو، شما باعث شدید یک جوان مؤمن انقلابی بیاد برخلاف میلش در مقابل شما بیسته. چرا؟ خامنه‌ای گفتن که آقا توهین و جسارت به مقدسات اهل سنت حرام شرعی است. وقتی این رو میگن شما میایید در شبکه‌های خودتون در مورد حضرت عمر و در مورد مسائلی که در مورد حضرت عمر اومده یک حرف میزنید. این چه کاری بود آخه؟ این چه کاری آخه؟ من متوجه این کارهای شما نمیشم. بالاخره شما تابع ولایت فقیه هستید یا نیستید؟ اگه هستید خودتون از صبح توی مدرسه به بچه‌هاتون یاد میدید بگن مرگ بر ضد ولایت فقیه. خب بالاخره شما یعنی ولایت فقیه قبول دارید دیگه، نه؟ درسته؟ به خاطر همین میگید مرگ بر ضد ولایت فقیه، درسته؟ اگر قبولش دارید چرا ولایت مطلقه فقیه شما حضرت آیت الله خامنه‌ای حفظه الله، ایشون وقتی میگه حرام شرعی است شما اینو گوش نمیدی؟ بعد میایید یه ویدیو میذارید میگید رهبری مخالف مباحث علمی نیست، مناظره علمی نیست. بله قطعا هیچ آدم عاقلی مخالف مناظره علمی نیست، منم نیستم. بیا تو حوزه، برو تو حوزه‌های علمای ما بشین مناظره کن، بشین بحث کن. ها؟ از یه طرف میگی وحدت، از یه طرف میای توی تلویزیون ملی دل چندین مسلمان اهل سنت رو به رنج میاری، بعد هفته وحدت هم میای در دم از وحدت میزنی. چطوری ما شما رو به عنوان برادر قبول کنیم؟ چطوری؟ وقتی داری به حضرت عایشه از رو کتابای ما در مورد یک مسئله جزئی از کتابای ما میای یه چند تا حدیث میخونی، میگی اینم شد الان در واقع دلیل شما. بابا شما مگه آیت الله نیستی؟ مگه من نمیدونم شما اصول نخوندی؟ آقا شما اصول خوندین دیگه. اگر اصول خوندین یاد نگرفتید این رو. آقا من عذرخواهی میکنم، نمیدونم آیت الله خیلی کلمه گنده ایه، میدونین تو مذهب شیعه خیلی چیز گنده ایه. خجالت میکشم بخوام یاد بدم به کسی، بگم آقا این که اصلا بذارید من به دوستان داخل بیگو بگم آقا من با شما به شما دارم میگم دوستان. ببینید وقتی یه نفر، با شما نیستم آقای قزوینی، با ایشون، با این دوستان، ببینید دوستانی که داخل بیگو هستید، وقتی در مورد یک مسئله میخوان فتوا بدن یا اون رو بررسی کنن، اول میان چیکار میکنن؟ تمام احادیثی که در مورد اون مطلب اومده رو بررسی میکنن، تمام احادیث. و از اون تمام احادیث اگر خلاف حدیثی با همدیگه مطابق نیست، چند تا حدیث رجالش رو بررسی میکنن، خیلی کارهای دیگه میکنن، بعد به یه نتیجه میرسن. خب اما این دوستان در مورد مثلا حدیث شاب به امرت یه دونه روایت رو گرفتن دارن میرن جلو. به خدای احد و واحد در مورد شاب به امرت، در مورد خنده خدا، در مورد ساق خدا، در مورد دست خدا، در مورد انگشت خدا، خیلی از احادیث در کتاب‌های خودشون اومده، اونا رو نگاه نمی‌کنن. در مورد یک مطلب اگر میخواید عادلانه قضاوت کنید، اون رو از احادیث فریقین هم بررسی کنید. ها؟ بعد مگه شما سنی
از کتاب اهل سنت برای ما دلیل میاری؟ شما مگه کتاب ما برای شما حجته؟ شما از کتاب خودت دلیل بیار. حالا ما بس این چیزا رو برای مقدمه گفتم که بگم آقا من هیچ دشمنی با برادرای شیعه ندارم. من 20 ساله دارم تو مینودشت تو منطقه خردیماق دارم با بچهای شیعه زندگی میکنم. اینجا 20 ساله پایین خونمون حسینی است، یک بار به من جسارت نشده، یک بار حتی در ایام فاطمیه بر علیه اهل سنت چیزی من نشنیدم. 20 ساله. اینا شیعن، اینا کسایی هستن که تابع رهبری هستن. اینا کسایی که به مقدسات اهل سنت توهین نمیکنن، به حضرت عایشه میگن ام المؤمنین عایشه، به شاگردای خودشون یاد میدن. شما که میگید آقای فلان فلانی که شغل شریفه در واقع لوله کشیو دارن، خیلی هم شغل خوبیه، منم کشاورزم، منم کاه جمع میکنم، آقا میرم تابستونا، شغل ربطی نداره. من میگم شغلش اینه، شغل درآمدش از اینه. و خودتونم گفتید سیکلم نداره و هیچ کاری هم درس علوم دینی هم نخونده، اما بنده هم کشاورزم، هم طلبم، هم 2 تا کتاب تعریف کردم و سومیش هم انشاءالله در راه. یکیش در باب عقیده، مخالفت عقیده اهل سنت و الجماعت با عقیده وهابیت، و دومی اثبات میلاد النبی با 70 دلیل از فقهای مذاهب اربعه. و سومیش هم اونم در مورد عقیده است انشاءالله در راه. یکیش هم در مورد استقامت است، اونم در راه انشاءالله تعالی. تفاوت بنده و شاگرد شما که میگید آقا هر کس ایشون رو شکست داد انگار منو شکست داده، اینه تفاوت ما، اینه. نمیدونم شما با این وجهتون چطوری میتونی همچین آدمی بیاین بذارین. نمیگم آدم بدی هستن، چون خیلی آدم اخلاق مدار، شاید خوبی باشن، بسیار هم عالی، اما من میگم یک پزشک بیاد تو جایگاه یه نجار بشینه، مگه میتونه کار کنه؟ یه نجار بره توی اتاق عمل، مگه میتونه کار کنه؟ نمیشه دیگه. لوله کش که نمیتونه بره عمل جراحی قرنیه چشم بکنه که. خودتون باز میگی طرف سیکل نداره، اومدید آوردید گذاشتید مردم جهان رو توی شبکه جهانی، اومدید گذاشتید برای چی؟ برای اینکه بیاد مردم رو هدایت بکنه. سیکل نداره. آقا شما به مردم خیانت نیست چی آقا این؟ چون اطلاعات عمومیه. من نمیگم شما خیانت کردید، اینو نمیگم اصلا و ابدا. شما ناخواسته دارید به این مرتکب میشید، ناخواسته. چون رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند ظن المؤمنین خیرا، میگه در مورد برادر مؤمن خودت گمان خیر کن، من در مورد شما گمان خیر میکنم. در مورد شما گمان خیر میکنم. لطفاً خواهش میکنم به اطرافیانتون بگید به مقدسات اهل سنت توهین نشه. این بوی خوبی ازش نمیاد. ما در ترکمن صحرا همچین چیزی نداریم. من همیشه آرزوم این بود با این بچهای هیئت خودمون، همین هیئت حسینی پایین خودمون، علیه وهابیت میشینیم کار میکنیم، فلان میکنیم، اما اینا رو، عقاید اینا رو میبینم، عقاید شما رو میبینم، زمین تا آسمون متفاوته. شما اصلا این چیز دیگه میگید کلا. آقا دوستان با هم دیگه بشنویم اول مدعای ایشون رو. آقای برای شما عرض کنم نووی 4 دقیقه است، بنده سکوت میکنم. حالا شما دوستانی که داخل بیگاه هستید نمیتونید بشنوید. ایشون به صراحت میگه آقا این ام کلثومی که داخل آقای در واقع اینستاگرام ببینن با او ازدواج کرده اصلا ارتباطی به امیرالمومنین ندارد. بفرمایید در کتاب تهذیب الاسماء و اللغات جلد 2 صفحه 6. شما گوش میدید، بنده برمیگردم الان. ایشون میاد برای شما عرض کنم اسامی دختران ابوبکر رو مطرح میکنه. میگه که از دختران ابوبکر اسمش ام کلثوم بود، هذه تزوجها عمر بن الخطاب. این همونی است که عمر بن الخطاب باش ازدواج کرد. عمر هم که 10 تا زنی به نام ام کلثوم نداشت، یک زن به نام ام کلثوم داشت. اینا میگه مال ابوبکر بوده. همونطور که عزیزمون جناب آقای دکتر ابوالقاسم هم گفتن، بعد از اینکه ابوبکر از دنیا رفت، اسماء بنت امیس در خانه حضرت امیر بود، به همسری حضرت امیر در آمد. محمد ابن ابی بکر و این دیگر بچه های ابوبکر در خانه علی بزرگ شدند. معمولا عرب ها به دختر خوانده دختر میگن، همونطور که به پدر خوانده پدر میگن. حضرت ابراهیم با اینکه پدرش نیست میگه یا ابته
چنین چنان. و لذا اینها دیگه حرفهایی است که رنگ باخته است، اینها رو دیگه مطرح نکنید. چون قضیه ازدواج خلیفه دوم با ام کلثوم مطرح کنید به قدری تو کتابهای شما توهین در همین قضیه که به خلیفه دوم هست. حتی سبت ابن جوزی میگه من خجالت میکشم این نقل کنم، این نسبت هایی که دادن به خلیفه دوم در رابطه با ازدواج با ام کلثوم از یک آدم عادی صادر نمی شود تا چه رسد که به یک صحابه. خب ببینید آدم یک حرفی که میزنه باید تمام لوازم اون حرف رو هم در نظر بگیره دیگه. این که نمیشه ما فقط یک حرف رو بگیریم و یک تکه‌ای رو برای شما عرض کنم ویل للمصلین، نماز نمیخوانم من، قرآن گفته ویل للمصلین، ولی اون بعدش هم برای شما عرض کنم بگید لا تقربوا الصلاة رو شما بگی، از اون طرف و انتم سکارا را برای از قلم بندازید. ولذا اگر شما قضیه ازدواج ام کلثوم رو با خلیفه دوم میخواد مطرح بکنید، بیایید با تمام لوازماتش مطرح بکنید، با تمام لوازماتش شما مطرح بکنید که خب این قضیه مال برای شما عرض کنم سال 17 هجری دیگه، میگن اومده بود برای خواستگاری برای شما عرض کنم ام کلثوم. حالا در کافی هم روایاتی ما داریم، حالا این روایات چه هست و چه نیست چیز تصریحی نداره بر ازدواج و تهدید میکنه امیرالمومنین اگر ندی دختر نمیدونم اله میکنم بله میکنم شاهد میارم دزدی کردی دستت میبرم. اینا اصلا دون شأن یک مسلمان عادیه، اصلا دون شأن یک انسانه که بگه دختر به من ندی میرم 2 نفر دروغکی بیان شهادت بدن دزدی کردی دستت ببرم. خلیفه مسلمین وقت تا چه رسد خلیفه مسلمین همچه چیزی. خب اینا رو همه را کتب شیعه و سنی رو بیارید کنار هم، بعد ببینیم نتیجه و مساویش چه خواهد شد. آیا اون وقت حاضرید شما قضیه ازدواج ام کلثوم با خلیفه دوم مطرح بکنید یا ما اومدیم دوباره انشالله شروع میکنیم الان. خب این چیزایی که ایشون گفت رو شنیدید شما که چه حرفایی زده شد. الان بنده در رد این سخنانی که ایشون گفتن میخوام بهشون اشاره کنم که جناب آیت الله قزوینی شما ابتداعاً باید یه کاری انجام بدید. چه کاری؟ این که منت بذارید، لطف بکنید قبل از اینکه بیاید کتب اهل سنت رو بررسی کنید، کتب خودتون رو بررسی کنید. کتب خودتون رو بررسی کنید که در کتب خودتون چه چیزایی گفته شده. با همدیگه انشالله بررسی خواهیم کرد تا ببینیم چه چیزایی گفته شده. خب الان بنده دلایل رو دوستان انشالله تعالی برای شما در مورد چی؟ در مورد این که حضرت ام کلثوم و حضرت عمر آیا ازدواج کردن یا نه. خب اولین دلیلی که میخوایم برای شما دوستان عزیز بیاریم دوستان در مورد چی؟ در مورد مسئله حضرت ازدواج حضرت ام کلثوم و حضرت عمر رضی الله عنه، که اگر ما این رو اثبات کنیم از مذهب شیعه این رو بخوایم اثبات کنیم، این به این نتیجه میرسیم که حضرت آقا آیت الله قزوینی که مرجع تقلید احتمالاً هستن، ایشون به کتب خودشون واقف نیستن. آیت اللهی که به کتب خودش واقف نیست. اگر می بود چرا این 20 کتاب رو ندیده؟ چرا میگه آقا این 2 به شکه، در حالی که در کتابشون میگه. حالا من نمیخوام این حرف رو اینجا تکرار کنم.
اما وقتی عبارت رسید عبارت رو میخونیم، با همدیگه خواهیم فهمید کسانی که این امر رو انکار میکنن چطور توصیف میشن از سمت علمای در واقع شیعه. با هم بریم جلو. اولین کتاب جناب آقای آیت الله بهرانی اصفهانی، عالم بزرگ شیعی، در مورد ازدواج امام حضرت عمر با دختر حضرت علی رضی الله عنه، که در واقع اکثر علمای شیعه قائل به وقوع این ازدواج هستند، اما با اجبار. این الان عبارت رو برای شما خواهم آورد. اینا دوستان ببینید، این هذا الزواج قد وقع فعلا. میگه آقا و ذهب الى هذا القول اکثر علمائنا، میگه آقا این ازدواج به وقوع پیوسته. به قول چه کسی؟ اولین فقیهی که من گفتم، جناب آقای آیت الله بهرانی اصفهانی، عالم بزرگ شیعی، که در همین کتاب عوالم العلوم جلد 11 صفحه 987 این رو میگه. و البته یه سری چیزایی هم اضافه میکنه بهش و توضیح میده که حالا من نمیخوایم به اون زیاد ورود کنیم، اما همین کافیه. میگه اکثر علمای شیعه قائل به وقوع این ازدواج هستند. آقای جناب آیت الله قزوینی، شما اگر خبر نداری از دین خودت، از علمای خودت، دلیل نمیشه که در واقع بیای شما میای از کتاب اهل سنت برای ما دلیل میاری که این اتفاق نیفتاده. شما فعلا برای خودت اگر یه چیزی حجت باشه باید سعی کنی اونا از طریق در دین ما هم بخوای اونا اثبات کنی. این که در دین شما اثبات شده. اون کسانی هم که گفتن آقا این دختر حضرت ابوبکر، اون هم رد شده. و چه چیزی در مقابلش گفته شده؟ گفته شده هر کسی این ازدواج رو جز جاهل و نادان این ازدواج را رد نمی کند، وقوع این امر را رد نمی کند. الان عبارتش رو برای شما خواهم آورد. دلیل بعدی در کتاب صراط المستقیم متعلق به جناب آقای ببخشید یه لحظه رفت، زین الدین آملی، فقیه و متکلم شیعیه، که در واقع در کتاب خودش میگه الان برای شما انتقال بدم تصویر رو، که در این کتاب خودش میگه که آقا و از مسعود عیاشی صاحب تفسیر عیاشی در مورد ازدواج عمر و ام کلثوم سوال شد. پس گفت نوع ازدواج مانند ازدواج آسیه و فرعون بود. آقا مهم این که ازدواج به وقوع پیوسته. میگه آقا ازدواجشون یه ازدواج سوری، ازدواجی که آقا کلا اتفاقی نیفتاده از اینا. خب اما این رو برای شما ثابت کنیم. فعلا که داریم ازدواج رو ثابت میکنیم که آقا چی شده. دوستان توجه داشته باشید اینجا رو، که کسی مانند حضرت علی، حیدر کرار قابل کفار، فاتح خیبر، چی کار کرده؟ دخترشو اومده به کی داده؟ به در واقع قاتل همسرش داده، اونم دختر همون همسر رو. بعضی آیت الله قزوینی شنیدید چی گفتن که آقا اون موقع فرزندخواندگی
در واقع رواج بود. آقای حاج آقا شما چرا فرزند خواندگی کلا تموم شد، با آیه قرآن رفت مگه شما قائل به تحریف بودین، حواسم نبود، ببخشید. آدمی زاده دیگه، خب انسان ممکن الخطاست، ببخشید انسان ممکن الخطاست، من حواسم نبود. اما البته اگر شما این رهبری قائل به تحریف قرآن نیستید و قرآن رو کامل میدونید، باید این رو میدونستید شما که آیت الله هستید. بعد از اسلام دیگه حتی رسول اکرم یه نفر رو انقدر دوست داشت، یه پسری به نام زید رو بهش میگفتن زید ابن محمد. رسول اکرم گفت آقا نگید به این زید ابن، به اسم پدرش این رو بخونید. متوجهید؟ دیگه بیاد حضرت علی که میگه و انا مدینه العلم و علی بابها، و علی باب اون علمه، علی بیاد اشتباه کنه، علی بیاد به اسم در واقع پدر مادر اصلی اونو خطاب نکنه و طوری رفتار کنه و بگه بین مردم که آقا این دختر منه. نه آقا جان اینطور نیست. همینطور که مال رسول اکرم زید ابن محمد مونده بین مردم، مال حضرت علی هم اگر دختر خوانده بود میبود. که شما میگید امام نووی فلان گفته، شما اون همه چیزو قیچی میکنید، نمیدونم گلدوزی میکنید، چیکار میکنید، این عبارت رو خیلی عجیبه. اما المهم اینم از دومین عبارت. بریم سراغ عبارت بعدی. در کتاب چی شد پس؟ در کتاب صراط مستقیم جلد 3 صفحه 130 این عبارت رو میگه. خب این از این. و عبارت بعدی مال تاریخ یعقوبیه دوستان. این کتاب تاریخ یعقوبی و این هم عبارتش که میگه آقا و در این سال که جنگ قادسیه رخ داد، عمر دختر علی و فاطمه یعنی ام کلثوم را خواستگاری کرد و با او ازدواج کرد. تاریخ یعقوبی جلد 2 صفحه 149. آقا تقصیر اهل سنت چیه شما به تاریخ خودتون واقف نیستید؟ واقعا میگم ما باید چیکار کنیم؟ وا مصیبت ها، وا مصیبت. آیت الله العظمی. همیشه هم میشینید روی صندلی اینطوری هم میکنید، اینطوری میگید وقتی اینطوری شده ما چیکار کنیم؟ وقتی اینطوری شده ما چیکار؟ آقا وقتی اینطوری شده ما شما هیچ کاری نکن. وحدت بین اهل سنت و اهل تشیع رو شما در واقع به هم نزن لطفاً. امنیت ملی رو خواهش میکنم به خطر ننداز. شما میگید چه ربطی داره امنیت ملی بحث علمی جاش تو حوزه است. شما میگید الان میخواید این جبهه رو بگیرید که آره عوام یعنی نمیفهمن، عوام یعنی شما میگید عوام نفهمن، عوام فلانن، میخواید این جبهه رو در مقابل ما بگیرید دیگه. میدونم دیگه. خب الان ما به یه دونه دکتر بیاد بگه آقا بحثای پزشکی رو مردم نمیفهمن، ما باید اونو در مجمع پزشکی مطرح کنیم، این توهین به مردمه؟ نه، توهین به مردم نیست، بلکه وظیفه پزشک برای اینکه به مردم اطلاع رسانی کنه چیه؟ این اون شبکه صبح میومد چیکار میکرد؟ به مردم اینکه آقا چیکار باید بکنین، چیکار باید نکنین، اینا رو میومد میگفت. نه اینکه بیاد یه دکتر اینجا بشینه، یه دکتر اینجا بشینه، اینا مناظره کنن. اونم بابای در چه مباحثی مناظره کنن؟ در مباحث سیاسی ایراد نداره، میگم خودم اصلا قائل به مناظره در مباحث سیاسی هم. در مباحث دینی، در مباحثی که موجب نفاق میشه، کینه ایجاد میکنه، میدونین تا الان چند صد نفر اهل سنت به من پیام دادن به خاطر اینکه فقط از جوانای اهل سنت ترکمن من پیام دادن، گفتن آقا شما ترکمن صحرا چرا فقط دارید در مقابل این چیزا سکوت میکنید و فقط دارید ساز موافق میزنید و هیچ کس انگار صحابه ناموس شما نیستن، انگار حضرت عایشه ناموس شما نیست. بابا ما گفتیم حضرت آیت الله خامنه‌ای رهبر ماست، ایشون داره میگه ام المؤمنین عایشه وقتی اینها نمیفهمن، اینها مخالفه در واقع حضرت آیت الله خامنه‌ای به ما چه دیگه، خود نظام باید اینو تشخیص بده. بعد میان جوونا به ما میگن پس چطوری به اینا جواز کتبی از فرهنگ ارشاد داده میشه؟ خب میگم آقا هر جایی بالاخره یه نفر هست دیگه، یه نفر که ساز مخالف بزنه هست دیگه.
آیت الله خامنه‌ای هم که همه جا دست خود دیگه در واقع تبیین قوانین اصلی نظام اشتباه نکنم دست ایشونه دیگه، جهت دهی اصلی دست ایشونه دیگه، نمیتونه در ریز و جزئیات وارد بشه که. اما المهم بالاخره باید رسیدگی بشه به این نهاد رهبری باید به این رسیدگی کنه، جلوی اینا رو باید بگیریم. میگن آقا ما محترمانه داریم نقد میکنیم به اسم وهابیت، میگن مادر این وهابی عایشه فلان بود. بابا مادر وهابی نیست، مادر منه، مادر من اهل سنته. به اسم دیگه دارین خر داغ میکنین به جای گوساله میفروشین شما قشنگ. به اسم وهابیت داری اهل سنت رو میزنی قربونت. دلیل بعدی در رسائل شریف مرتضی این کتابش جلدشه و این عبارتش میگه که آقا جناب آقای شریف مرتضی میگه، شریف مرتضی از بزرگترین علما و متکلمین شیعی میگه که آقا اگه کسانی از اصحاب قافل ما ببین چی میگه، کی میگه؟ شریف مرتضی داره اینو میگه اما کسانی از اصحاب قافل ما که وقوع این عقد را انکار کردند، در حالی که این ازدواج و انتقال ام کلثوم به خانه عمر و آوردن فرزندانی برای او معلوم و مشهور است، توجه داشته باشید و آن را جز جاهل و یا معاند انکار نمی کند. رسائل شریف مرتضی جلد 1 صفحه 150. من به کسی توهین نکردم، خدا بلا سرم شاهده. داخل کتاب داره میگه اینا. عبارت رو ببینید دوستان. خدا شاهده یه موقع یه نفر نیاد بگه آقا حاجی نوید فلان کار کرد. آقا اینا داخل این داره میگه. ببین شریف مرتضی داره میگه. الان ما اینا رو داریم میگیم، نیاید بگید به ما توهین که به قول خودتون داریم از کتابای خودتون میخونیم. ما قاپانی نذارم فردا بیان ما رو ببرن. ببین چی داره میگه ولی این عبارت آخری خوندم برام خیلی عجیبه. میگه الا جاهل او معاند. سبحان الله. استغفر الله. میگه آقا جز جاهل و معاند این رو انکار نمیکنه. بعد یه سریا آیت الله هستن، آیت الله العظمی هستن، این رو انکار میکنن. بعد به جای اینکه بخوان بگن که آقا آره عمر آدم خوبی بوده که حضرت علی راضی شده دختر خودشو بده، میان میگن حضرت عمر اومد گفت من شاهد میارم دستاتو قطع کنن، میگم که آقا تو دوست بودی، بعد دستاتو قطع میکنم، بعد به زور دخترتو میگیرم. بعد حضرت علی هم فاتح خیبر بوده، اینقدر ترسو بوده، کسی که اومده زنشو کشته، بچه‌شو محسن رو سقط کرده، در سینه همسرش در واقع در پهلو یا سینه همسرش میخ فرو کرده، با لگد زده اون رو و اون رو شهید کرده و اون رو کشته و به قتل رسونده و بیاد به این داماد و بیاد به این دختر بده. عجیب و غریب هذه الفعل و مصیبتا. آقا این رو به کی دارید میگید شما؟ به چی میخواید برسید؟ آخه بابا تو خودت به خودت این رو روا میدونی؟ آقا دوست عزیز داخل بیگو، با دوستان بیگو هستم دوستان، آقای شریف، آقای چیز قزوینی، با شما نیستم دوستان داخل بیگو، شما اینو به خودتون روا میدونید؟ کسی بیاد همسرتون رو بکشه، بعد بیاد در واقع یک استغفرالله یک کارهای دیگه بکنه، بعد بیاد گردنتون یه چیزی بندازه که شما رو بکشه ببره برای بیعت، بعد بیاد دخترتون رو خواستگاری کنه، بعد تهدیدتون کنه، اونم کیو؟ علی رو. علی من همچنان به قول حضرت اسمشون چی بود؟ حضرت غزالی، حضرت غزالی بود یا حضرت، اشتباه نکنم، حالا اگر اشتباه بود بعدا در استوری تصحیح میکنم.
میگه که آقا اگر حب علی و افضلیت علی را قبول داشتن شیعه بودن است و او را و کردار او و رفتار او را رفتار رسول اکرم دانستن شیعه بودن است، رافضی بودن است، پس من رافضی هستم. ها قریب به مضمونی همچین عبارتی هست، نمیدونم اما امام غزالی میگه یا الان حضور ذهن ندارم، یه سبق لسان میگم نشه یه موقعی عبارت یه عالم دیگه یا نگم، اما بهتون میگم چون استوریش میکنم اینو. اما همین عبارتو میگه اگر اینه منم شیعه ام آقا. پس دیگه نیایید یه چیزایی رو بگید که آقا مردم شاخ در بیارن. یه جایی میگید این و من ضرورتی مذهبونه، میگید این جزء ضروریاته. خب بگذاریم عبارت بعدی. در کتاب تلخیص شافی جناب آقای شیخ الطائفه شیعیان شیخ طوسی میگوید، چه میگوید شیخ طوسی در این کتاب دوستان؟ شیخ الطائفه داره میگه وقتی شیخ الطائفه میگه اینا نمیدونن دیگه، من اهل سنت سنی طلبه جز باید بیام به اینا بگم آقا شیخ الطائفه شما تا الان چند تا دلیل 7 دلیل براتون خوندم که داره میگه آقا ام کلثوم دختر حضرت علی و فاطمه با عمر ازدواج کرد و بچه‌ای برای او آورد، من باید به اینا یاد بدم؟ دوستان بدونید همه چیزایی که میگن عین همینه ها، همه چیزایی که میگن عین همینه. یعنی هر چی بهتون میگن بدونید عین همین چیزی که من میگم ساده است، با متانت و غرور تمام حرف میزنن، پشت خالی، هیچی نیست. عین همینی که دارم میگم. از تو مذهب خودشون دارم حاضرم تا همین الان 20 تا دلیل براشون ردیف کردم فقط از مذهب خودشون براشون بگم. 20 تا دلیل فقط ردیف کردم که برای خودشون بگم، از مذهب خودشون، از کسای این شیخ الطائفه طوسی خودشون. هر چی میگن بدونید چون تلویزیون دستشه دیگه، میدونی دستش راحت نشسته، هر چی از دلش برمیاد داره میگه. آخ اینا به دست رهبری برسه، رهبری چیکار میکنه با اینا؟ ببین حالا این خط، این نشون. رهبری گفت توهین به مقدسات اهل سنت حرام شرعی است. اینا دارن حرام و مرتکب میشن. میگن ما توهین نمی کنیم، از رو کتاب میخونیم. آقا دوست داری منم از رو کتاب خودت یه سری چیزا رو بخونم؟ توف سربالاست، میدونی چی میگم؟ اما یه آدمایی اسم خودشون رو گذاشتن عالم. مثلا مثال میزنم دوستان، یه حدیث توی چند تا کتاب اومده میگن یه حدیث 3 تا طریق داره. بابا 3 تا طریق نداره، یه حدیث توی چند تا حدیث اومده نقل شده. 3 تا طریق اینا رو باید بهشون یاد داد. میگه یه حدیث در 1000 خورده ای طریق داره، میگه 100 خورده ای طریق داره، پس این متواتر نیست. چیه؟ یه دونه حدیث در طول تاریخ هی تکرار شده اونو میگن متواتر. یه دونه حدیث با یه طریق. سبحان الله. آقا این بنده خدا میگه که اما ازدواج دختر علی یعنی ام کلثوم محقق نشد مگر با تهدید. ایشون هم قائل بر ازدواج هستن. خیلی هم ایشون که میگه اصلا ازدواج نبود، ایشون میگه آقا ازدواج هست اما با تهدید بود. تهدید یعنی چی؟ یعنی توهین به کی؟ به حضرت علی. دارن صراحتاً به حضرت علی توهین میکنن، میگن آقا حضرت علی رو تهدید کنی ناموسشو میده. من نمیگم اینا دارن میگن، نعوذ بالله، خاک بر دهنم بشود انشالله. ما رو به چی وادار میکنین؟ من خودم سید موسوی ام. این هیچ معنی دیگه ای نمیده. چرا باید اینو بگه؟ شما چرا خودتون در لایو زنده گفتید؟ الان نگید از من ایراد بگیرید به اهل بیت توهین کرد. خود آقای آیت الله قزوینی گفت آقای حضرت علی کرم الله وجهه در واقع اومدن با اکراه و تهدید شد که ایشون رو گفتن آقا ما تو رو دستتو قطع میکنیم، به تهمت دزدی میزنیم، فلان میکنیم.
به خاطر همین داده. خودشون گفتن دیگه. این یعنی چی؟ یعنی حضرت علی از ترس دخترش ناموسش رو گفت آقا برو ازدواج کن. با کی؟ با قاتل همسرش. کی به این رضایت میده؟ این مسلمونا میگن بعد به خاطر که اسلام حفظ بشه. اگر این بود اون حدیث صحیح متواتری که میگه آقا حضرت رسول اکرم گفته که در کتابای خودتون تا وقتی که یاری نداری در واقع دست به شمشیر نبر، فلان نکن فلان نکن، اونا چی پس؟ ای خدا. این از این. اما دلیل بعدی این در کجا؟ اون تلخیص چافی جلد 2 صفحه 160 اومده. این دلیل بعدی در جناب آقای شیخ مفید عالم بزرگ شیعی در کتاب مسائل الاکبریه میگه جلد 1 صفحه 60 میگه اینهاش، این از کتاب، اینم از صفحه اول. و همچنین سوال می شود از ازدواج عمر و ام کلثوم دختر علی علیه السلام با وجود اینکه کفر عمر شناخته شده هست و جواب به توفیق الهی این هست که نکاح بر اساس اسلام ظاهری هست نه بر اساس حقایق ایمان. آقا ما هم این رو نمردیم و دیدیم که اسلام و ایمان با هم متفاوته. ایمان کل اسلام، ما هم نمردیم و اینو دیدیم. باور کن اسلام و ایمان هم با هم متفاوت بوده. بابا حضرت امام ابو حنیفه میگه تفاوت اسلام و ایمان عین در واقع این ور دست و پشت دسته. تفاوت اسلام و ایمان همین. کسی که اسلام بیاره ایمان نمیاره، میگن فلانی اسلام آورد ایمان نیاورد، میگن فلانی به اسلام ایمان آورده. ها؟ یعنی کسی که اینو بگه یعنی بین ربوبیت و الوهیت در واقع اونم تفاوت قائله. المهم ذهنم عذر میخوام یه چیزای اشتباه گفتم، ذهنم داره قاطی میکنه، دارم داغ میکنم. بعدی اینم صفحه بعدش که عبارت آخر رو میگه به اسلام ظاهری بودنش. آقا اگر اسلام ظاهری حضرت عمر برای شما جایزه، خب پس برادر دنیوی شما میشه دیگه، درسته؟ پس چرا در دنیا به اون جسارت میکنین؟ پس چرا در دنیا به اون فحش میدین؟ مگه فحش دادن به یه مسلمان جایزه؟ ها بابا مگه ما بر باطن کسی مگه در واقع چیزیم مکلفیم؟ ما مگه به ظاهر مگه مکلف نیستیم؟ مگه شما از باطن کسی خبر داری؟ ایها الناس بدانید علمای شیعه علمای شیعه‌ای که توهین به مقدسات اهل سنت رو حرام نمیدونن از باطن دیگران هم خبر دارن. از باطن حضرت عمر رو تمام افراد خبر دارن. اگه خواستین بدونید واقعا در واقع در چه درجه‌ای هستید برید پیش اینا، بهتون میگن واقعا مسلمونی یا نه. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله گفتی، اما میگن تو هنوز نه تو هنوز مسلمون نیستی. نه تو رفتی ایران رو فتح کردی، روم رو فتح کردی، این ور همه جا رو فتح کردی، اسلام رو گسترش دادی. میگن آقا تو هنوز هنوز این مسلمون نشده. چندین میلیون نفر رو مسلمون کرده، چند ده کشور رو به اسلام در واقع پیوند داده. میگن نه این هنوز مسلمون بودنش مشخص نیست. نه همون دینی که به رسول اکرم گذاشت رو در همه جای دنیا پراکنده کرده. میگن نه اگه این مسلمون نباشه کی مسلمونه؟ لابد تو مسلمونی. در مسلمونن شک ندارم. میگم تو چطور همچین کسی رو مسلمون نمیدونی؟ آخ.
نسب شناس متقدم شیعه علی ابن محمد عمری علوی که نسب خودش به امام علی میرسد در کتابش میگوید اینا دوستان این کتابشه، اینم عبارته. در کتاب خودش میگه که آقا اینا ام کلثوم دختر علی و فاطمه، توجه کنید میگن دختر ابوبکر بود، نه خود شیعه دارن میگن در کتاب المجد فی انساب طالبین جلد 1 صفحه 199 چون دوره شاید اسمشو درست نخونده باشم، میگه که آقا خرجت ام کلثوم بنت علی من فاطمه، میگه آقا ام کلثوم دختر علی و فاطمه با عمر ازدواج کرد، عمر با رضایت و اجازه علی با ام کلثوم ازدواج کرد و ام کلثوم برای عمر زید را به دنیا آورد. ام کلثوم دختر علی و فاطمه با عمر ازدواج کرد، عمر با رضایت و اجازه علی ببین عمر با رضایت و اجازه علی با ام کلثوم ازدواج کرد و ام کلثوم برای عمر زید را به دنیا آورد. یعنی بین علمای خودتون با این چند تا دلیلی که خوندم هنوز اختلافا کثیرا. بعد تو میای به اهل سنت میگی، دستت هم اینطوری میکنی میگی آقا هنوز بین علمای خودتون شما خب نمیدونید دیگه، ما میخوایم فقط خیر شما رو میخوایم، نمیخوایم در این دنیا در واقع چیز از دنیا برید، بی نصیب از دنیا برید، به خاطر همون اینطوری دنبال اینیم که شما هدایت بشید. خب شما آقا نخواستیم شما هدایت کنی، شما فقط بین ایرانی جماعت اختلاف ننداز لطفا، خواهش میکنم. بذار ما فعلا در مقابل اسرائیل جبهمون رو بگیریم، اسرائیل رو نابود کنیم، ان بریم اونجا یک نماز بخونیم تو بیت المقدس. ها فعلا بذار این محقق بشه برسیم، ان بعدش هم آمریکا و بعدش هم تموم، ان بعدش هم که حضرت مهدی میاد ان خودمون کنارشیم. بعد مناقب آل ابی طالب. آقا تا همینجا فعلا بسه، من چون دخترم داره گریه میکنه اون اتاق مجبورم برم، فعلا تا همینجا بسه دوستان. المهم من فقط میخواستم این رو به شما ثابت کنم که آقا این اتفاقی که اینجا افتاد اینطوریه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدات نیست تیپترون نداره، صدا نیست اونجا، صدا نیست. صدا بامون خلاصه صدا که انشالله باشه. ما این رو انشالله همینجا تموم میکنیم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم این بخش بعدیشو خودم ضبط میکنم و در یوتیوب انشالله این رو آپلود خواهیم کرد. با ما همراه باشید در یوتیوب خیلی مهمه دوستان. اونجا ما تحلیل هامون رو من بعد در مورد مناظرهایی که در طول این چند سال بین علما انجام شده رو براتون تحلیل میکنیم و دلایلی که اهل سنت در مورد اون مناظره آورده رو برای شما خواهیم گفت. حتما ما رو در اینستاگرام و هم در واقع یوتیوب دنبال کنید تا در خدمتتون باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چه دعایی کنم بهتر از آن که خدا پنجره باز اتاقت باشد. اللهم انک عفو کریم تحب العفو و فاعف عنا.